یاد دادش جور اخوان و حسد. گفت آن زنجیر بود و ما حسد. آر نبود شیر را از سلسله، ما نداریم از قضای حق گله. شیر را بر گردن ار زنجیر بود، بر همه زنجیر سازان میر بود. شیر را بر گردن ار زنجیر بود، بر همه زنجیر سازان میر بود. گفت چون بودی تو در زندان و چاه، گفت همچون در محاق و کاست ماه. در محاق ار ماه نو گردد دوتا، می نگردد بدر آخر در سما. گرچه دردانه به هاون کوفتن، لیک نور دل شد و رفع گزن. گندمی را زیر خاک انداختن، پس خاکش خوشه ها برساختن. بار دیگر کوفتندش زاسیاد، قیمتش افزون و نان شد جان فزا. بعد قصه گفتنش گفت ای فلان این چی آوردی تو ما را ارمغان؟ بر در یاران توهی دست آمدن، همچو بیگندم سوی تاکون شدن. گفت چندی ارمغان جستم تو را، ارمغانی در نظر نامد مرا. حبه را من سوی کان چون برم، دانه را زیره را سوی کرمان چون برم. لایقم دیدم که من آینه‌ای، بهر تو آرم چو نوری سینه‌ای. آینه آوردمت ای روشنی، تا ببینی روی خود یادم کنی. سلام و عرض ادب دارم خدمت اخوانی شما عزیزان، خوبان، نیکان، پاکان، خواهران و برادران عزیز. هر وقت که دوستان محبت میکنن، منت میگذارن و این کمینه را، زمینه آمدنم را فراهم میکنن و در شهر شما میآیم، باور کنید که یک ساله انرژی خودم را ذخیره میکنم. آفرین به شما مردمی که زندگی را، بالندگی را، شوریدگی را لحظه به لحظه تجربه میکنند. عزیزان ما در این کشور حقیقتاً زبان زد کل مهاجرین قوم ما در اروپا هست. این کفزلنان برای خودشون هست، برای من نیست. و اما امسال در شرایط 29مین سالگرد شهادت رهبر شهید را تجلیل میکنیم که قاتلان رهبر شهید یک بار دیگر با پنجه های خونالود خود بر پیکر مجروح و خونین جامعه افغانستان پنجه انداختند. سایه شوم و سیاه خود را در سراسر افغانستان گسترده اند و در این سیاهی بیشترین رنج را و بیشترین تاریکی و ظلمت را بر مردم مزاری تحمیل کردند. شما در این شرایط 29مین سالگرد عروج قهرمانانه رهبر شهید را تجلیل می‌کنید. من تعمد دارم که میگویم عروج قهرمانانه، چون دوست ندارم وقت نام رهبر شهید را میگیرم
با ادبیات بردگان صحبت کنم و بگویم که مزاری خود را به دامن شما انداخت. مزاری خود را به دامن کس نینداخته. مزاری سینه خود را سپر کرده، که پرغرور میرفت به سوی نیزه های دار و چه پرغرور طناب اسارت را بر گردنش با نگاه های عمیقش به شما ابلاغ میکرد و تحمل میکرد. مقاومت را، ایستادگی را، آزادگی را با همون آخرین نگاههایش و فرزندانش به آیندگان این قوم آموخت که سربلند باشید، سرفراز باشید، گردن فرازی کنید. شما قوی، نیرومند، توانمند هستید. اگر چنانچه روزی و روزگاری زنجیری هم بر پا و دست شما بستند، بدانید که شیر را به بند میکشند، شغال را به بند نمیکشند. جناب آقای انجینیر سید نویان حرف آخر را اول گفتند. بدشانسترین افراد برای سخنرانی سخنران اول و آخره و من از اون بدشانسان هستم که در آخر افتادم. ایشان هم بدشانس بود که اول افتاد و البته استفاده بهینه را هم کردن چون ایشان دیپلماته. من متاسفانه دیپلمات نیستم، این بازی ها رو بلد نیستم. دیدید که ماشاءالله 3 برابر وقتش هم سخنرانی کرد و گردن. در پایان که بله نوبت به این حقیر رسیدن، از این شوخی ها و تغییر ذائقه هم که بگذاریم، حقیقتا من میخواستم تحت عنوانی همون عنوانی که در این نشست مبارک و نورانی تعیین شده بود، یعنی صلح و مشارکت سیاسی، سخن بگویم. با خودم اندیشیدم که خب اگر قرار باشد که در رابطه با این دو مفهوم فربه آدم حرف بزند، یعنی در رابطه با صلح در افغانستان و مشارکت سیاسی قرار باشد که آدم حرف بزنه، ساعتها وقت لازمه. اما می شود که نگاه متفاوت به این مسئله داشته باشیم، یعنی کمی عمیق‌تر بیاندیشیم. برای اینکه صلح یک شعار نیست، صلح یک حقیقت است. حقیقت رو باید کشف کرد. تمام ابزار، وسایل و امکانات فکری و علمی را باید به کار بست تا اینکه به حقیقت صلح پی بود. بنابراین من 3 عنوان را در نظر گرفته بودم که تحت همین مفهوم که بسیار هم فربه هست سخن بگویم. 1 صلح باوری، 2 صلح آفرینی، 3 صلح کوشی. یعنی ما وقتی که مسئله صلح را مطرح می‌کنیم، حقیقتاً باید حقیقت صلح را بدانیم که صلح چیست، از چیستی صلح باید سخن بگوییم و به مردم و جامعه آگاهی ببخشیم، برای اینکه این کلمه به قدر مظلوم واقع شده که هر متجاوزی با نیت پلیدی که در سینه‌های مکدر خود پنهان کرده اند، با لبهای متبسم و فریبکارانه از صلح سخن میگویند. طالب از صلح میگوید، دزد و راهزن و راندخوار و امثال اینها از صلح سخن میگویند. اما اینکه این صلح چی هست، اساساً این چی مفهومیه، برای مردم ناشناخته است. بنابراین این مفهوم در حوزه‌های مختلف فکری، فلسفی، دینی، عرفانی و مکتب‌های اجتماعی علوم انسانی عمیقاً مورد بحث قرار گرفته و جامعه ما وقتی که کلمه صلح را میشنوند باید بدانند که از چه چیزی سخن میگویند. بدانید که صلح
الزاماً متفرق بر جنگ نیست. از اینجا بسیار مختصر فهرستوار چند نکته خدمت شما عرض میکنم. وقت گرانبهای شما را من ضایع نمیکنم. یادم رفت وقتش نیست که از همه سخنوران و عزیزانی که سخن گفتن سپاسگزاری کنم، تشکر کنم. بسیار حرفای جالب مطرح شد، سخنهای نیکو گفته شد، استفاده ها بردیم. کسانی بودن و سخنورانی بودن اهل سیاست، فرهنگ، عالم، دانشمند و من به نوبه خودم خیلی استفاده کردم. اما اون نکات بسیار مختصری را که خدمت شما عرض میکنم میخواهم بگویم که این واژه صلح یک قدمتی بلند تاریخی و بلندی به بلندای تاریخ اندیشه دارد. یعنی شما وقتی در حوزه فلسفه مکاتب فلسفی را باز کنید و وارد اون مکتب ها بشوید، میبینید که از زمان هراکلیتوس تا ابر فیلسوفان روزگار مدرن و عصر مدرنیته این مفهوم مطرحه در حوزه مباحث فلسفی. مباحث فلسفی را میدانید که اصولا در رابطه با هستی شناسی و انسان شناسی مطالعه میکنند. مباحث فلسفی، مسائل فلسفی همین محورهای اساسی رو داره، یعنی جهان شناسی، هستی شناسی و انسان شناسی. وقتی که بحث انسان مطرح می شود، طبیعتاً انسان در تاریخ حیات خود بر روی این کره خاکی دو چیز را به شدت تجربه کرده است. یکی جنگ و دیگری صلح. اما جنگ بسیار پررنگتر، شدیدتر، تأثیرگذارتر در تاریخ انسان، ولی صلح بسیار کمرنگ با یک نمود بسیار اندک باز در تاریخ دیده شده. فلاسفه بزرگ که در رابطه با انسان، جامعه انسانی و هستی انسان مطالعه می‌کنند نمی‌توانند که نظاره‌گری یک پدیده شوم به نام جنگ باشد اما در رابطه با جنگ سخنی نگفته باشد، در رابطه با جنگ اظهار نظر نکنه. من به اجمال عرض میکنم آقای فولادور در کتاب خرد در سیاست یک روایتی را آورده است، برای من بسیار جالب بود، اون رو خدمت شما عرض میکنم. او میگوید که آلبرت اینشتین، همون فیزیکدان معروفی که گوییم که دنیا را متحول کرد، یک نامه نوشت به فروید روانکاو که اون را همه شما میشناسید. از او پرسید که آیا بشر راه نجاتی از فاجعه جنگ دارد یا ندارد؟ این رو برای من توضیح بدید. اولا به شما بگویم که چرا از فروید سوال میکنه. برای اینکه موضوع مطالعه فروید انسان است دیگه، او یک روانکاوه، میخواهد که مسئله جنگ و مسئله صلح را ریشه یابی کند در درون انسان، در ذات انسان، که در ذات انسان چه انگیزه‌ای وجود دارد، آیا همواره جنگ طلبه یا نه به دنبال صلح هم میره. و فروید اما در جواب اینشتین می نویسد که جنگ جزئی یا عرض کنم که بخشی از غریزه آدمیان است، جزئی از طبیعت آدمی هست، برای اینکه آدمی مرگ و زندگی را در خود دارد. یعنی آدمی هم به مرگ می اندیشد و هم به زندگی می اندیشد و این دو مفهوم در وجود آدمیان هست، ذاتاً هست. بنابراین من خیلی امیدوار نیستم که فاجعه جنگ دامن خود را برچیند و از جامعه بشری رخت بربندد. اتفاقاً همین سخن را اوریانا فالانچی یا فالانچی، همون روزنامه‌نگار معروف ایتالیایی که با همه شخصیت‌های سیاسی جهان مصاحبه کرد و یک ابر ژورنالیست بود، همه میشناسید، فوت شد چندین سال پیش. او پس از جنگ ویتنام همون حوادث و فجایعی را که در ویتنام خلق شده بود به صورت یک رمان در آورد و نقل کرد و روایت کرد و در اون روایت او عنوان کتابش را گذاشته زندگی جنگ است و دیگر هیچ. زندگی جنگ است و دیگر هیچ. خب بنابراین اما فروید در آخر یک امیدواری
نشان داده. گفته که اما من امیدوار هستم، امید دارم که این آرزوی رسیدن آدمی به صلح دائم، به صلح پایدار، یک امر متوهمانه نباشد، توهم محض نباشد، اما به شرطها و شروطها. این جمله فروید بسیار مهمه. شرط و شروط این که آدمی به صلح پایدار برسد یا صلح جاودان چیه؟ گفته به خاطر این که آدمی به دنبال رشد فرهنگ خود هست. یک. دو، آدمی از آینده جنگ وحشت دارد، از جنگ میترسد. همین دو عامل شاید موجب شود که بشر به سوی صلح حرکت کنه. این امیدواری را فروید به لحاظ روانکاوی داده. اما ابر فیلسوف دیگری غرب که همین کانت که همه باز رو میشناسی، او یک کتاب در این باب نوشته مفصل. این فیلسوف عقلگرای که تحول عظیمی را در حوزه اندیشه به وجود آورده در دنیای غرب، او یک کتاب نوشته به نام صلح پایدار یا صلح جاودان. اما آنچه را که این فیلسوف مطرح می‌کند در رابطه با صلح هم بسیار زیباست. او صلح را اخلاق محور می‌داند، صلح را حق محور می‌داند. یعنی تمام سعی کانت اینه که آدمی را به ندای وجدانش توجه بدهد. به دلیل اینکه در یک جای دیگه هم کانت گفته و شاید شما دیده باشید که آیا این بر سنگ نوشته مزارش نوشته شده یا نه، میگویند که من که نرفتم ندیدم، میگویند که بر سنگ نوشته مزارش نوشته است که دو چیز هر چقدر بیشتر به اون میاندیشم، به اونها میاندیشم، اعجابم را بیشتر میکنه. یکی آسمان پرستاره‌ای که در شبهای صاف چشمک میزنه و دل آدم را میدزده، نگاه آدم را به یخما میبره و ما را غرق در تعجب و اعجاب میکنه. این یک. دو، ندای باطن و ندای وجدانی که از درون همیشه بر من بانگ میزنه، همیشه به من هشدار میده، همیشه به من اخطار میده که بکن یا نکن. از اینها که بگذاریم و وقتش نیست که بقیه را هم بیان کنم خدمت شما، در حوزه فلسفه مسئله صلح در رابطه با هستی شناسی انسان مطرح میشه. پس یک بحث مفصل دامن درازی دارد که برمیگرده به ماقبل تاریخ عرض کنم که قرونی بسیار قبل از میلاد. اما همین مسئله در حوزه ادیان هم مطرحه، صلح در حوزه عرفان هم مطرحه. در حوزه ادیانش رو من مختصر اشاره میکنم، سعی میکنم وقت شما را نگیرم، خواهر برادرم خیلی خسته ایم، من رعایتون میکنم. در حوزه ادیان مخصوصا دین اسلام جنگ انکار نشده. این دین اسلام جنگ را منکر نشده، بلکه جنگ را بر دو نوع تقسیم بندی کرده. در همین فقه و احکام فقهی شما میدانید که یک باب مفصلی در فقه اسلام چه شیعه چه سنی وجود داره به نام جهاد. جهاد همون جنگه، یعنی غیر از هم چیز دیگری نیست. منتها میگویند که این یا مشروعه یا نامشروعه. خب این مشروع بودن و نامشروع بودنش رو از کجا پیدا کنیم؟ قرائت‌های مختلف است که مشروعیت جنگ را و نامشروعیتش را توجیه میکنه و بیان میکنه و تبیین میکنه. در طول همین 14 قرن قرائت‌های خشونتبار از اسلام ارائه شده که اساساً ملازم با جنگ، اساساً ملازم با کشتاره. چه جنگ‌های داخلی بین امت و چه جنگ‌هایی که در زمان فتوحات اسلامی بودن. خب شما فراموش نکنید که این اسلام با همون قرائت جهادی اسپانیا را فتح کرده. آمده تا کجاها؟ استانبول ترکیه امروزی که مال مسلمان ها نبوده، که سوریه امروزی که مال مسلمان ها نبوده. اینا مفتوح العنوه هستن اصطلاحاً، یعنی با جنگ فتح شده. از استانبول هم جلو آمده بود تا اسپانیا را گرفته بود، همین اسپانیای امروز را. بنابراین
جنگ یکی از مسائل مهم در اسلام و قرائت فقهی اسلام. اما اینکه جنگ نامشروع چیست، مشروع چیست، اینا یک سری مباحث است که چالش برانگیز در میان اندیشمندان، متفکران، فقیهان، کتله‌های و فرقه‌های عظیم اسلامی بحث خودش رو دارن. لکن من به یک نکته اشاره می‌کنم که از قرآن فهم می‌شود و دیدگاه اتفاقاً فقه شیعه اینه که جهاد ابتدایی اساساً بعد از غیبت امام زمان بر ما واجب که نیست، هیچ حرامه. یعنی اگر چنانچه در همین عصر یک فقیه، یک مرجع تقلیدی، یک کسی بیاید بگوید آقا برویم که اسپانیا رو فتح کنیم، مثل که پوتین حمله کرده میخواد مثلا اوکراین رو بگیره و بیاد به سمت اروپای غربی، ما هم حرکت کنیم به خیر دیگه، حالی که موشک داریم و نمیفهم قدرت نظامی هم داریم، گروه‌های انتحاری هم داریم. شما شنیدید که اون مولای دهن کثیف طالب میگفت که مولا نبود، یک از پیروان احمقش بود، میگفت که ما برای غزه همه چیز خود را میدهیم، زن خود را هم میدهیم. خب اگر گفت دیگه همه شما شنیدید. خب اگر چنانچه چنین تفکری به وجود بیاید که بیایید بریم اسپانیا رو دوباره فتح بکنیم، این جهاد ابتدایی میشه و از نظر فقه شیعه جایز نیست و حرامه. اما جهاد ابتدایی چرا؟ دفاعی چرا؟ جهاد دفاعی همینه که ما در طول تاریخ افغانستان در برابر اشغالگران خارجی انجام دادیم، مشروع هم بود. ارتش سرخ آمده ما جنگیدیم، آمریکایی‌ها رو هم پیشقراولان سنتی تاریخی افغانستان آورده اونجا هم جنگیدیم، راضی هم نبودیم. این جهاد تدافعی می شود، توجه میکنید. اما این جنگ به هر حال در ادیان نفی نشده، ولکن جنگ بین خود مسلمان ها چی؟ اگر جنگ را خارج از حریم امت اسلام به عنوان جهاد ابتدایی ما انکار میکنیم، این جنگ های داخلی را چه کار کنیم؟ اینجا یک آیه برای شما میخوانم، یک آیه میخوانم که تکلیف ما را در رابطه با این جنگ های داخلی روشن میکنه و وضعیت دینی ما را در قبال طالب هم روشن میکنه. در قرآن کریم آیه 60 سوره اسراء هست، ظاهرا آمده است که و این طائفتان من المؤمنین اقتتلوا فاصلحوا بینهما و این بغت احداهما علی الاخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفیء الى امر الله فاذا فاءت الى امر الله فاصلحوا بینهما و اقسطوا بالعدل و اقسطوا ان الله يحب المقسطین. خب ببینید ترجمه کنم، سریع ازش بگذرم. اگر دو گروهی از مسلمان ها به جان هم افتادن، همین جنگ ایران و عراق بود دیگه، 8 سال طول کشید. این دو گروه مسلمان بودن، هر دو کشور مسلمان بودن، 8 سال 500,000 انسان در این جنگ کشته شده. و دیگر جنگ ها، و بیاییم در داخل افغانستان، در داخل افغانستان جنگ های داخلی دمار از روزگار ما در آورده. من نمیخوام اینجا آمار نقل کنم، وقت نیست. میرسیم به طالبان خود را نه تنها یک گروه اسلامی میدانند، بلکه تنها گروهی میدانند که علمدار اسلام، پرچمدار اسلام. خب میجنگه با کی؟ با مردم مسلمان افغانستان. انتحار کرده، قتل عامها انجام داده تا این که رسیده به این وضعیت و ادامه سلطه همیشگی، تقریبا همیشگی خودشان. خب اینجا ما چیکار باید بکنیم؟ قرآن میگه اول صلح کنید. خب خیلی خوب، صلح کنید فاصلحوا بینهما. یک گروه سوم، یک خط سومی لازمه که بیاید اینجا، مثل همین فرض کنید جامعه جهانی که ما میگیم کو جامعه جهانی، همش دروغه. جامعه جهانی کجاست؟ آیا جامعه جهانی واقعا نگاهش به ملت‌های مستضعف و بیچاره و درمانده مثل افغانستان و امثال این کشورن؟ نه، اینا رو خود شما بهتر از من میدانید. بازی‌های بسیار پیچیده سیاسی بین‌المللی وجود دارد که ما را خام میکنه، ما را میبلعه در حقیقت با تزویرشان، با ریایشان، با همه شگردهایشان. جناب آقای سعیدی یک جوک رو به من امروز نشان داد، گفت که یک کسی از پدرش پرسید که پدرجان
امی وظیفه سازمان ملل چیه؟ گفت که جان پدر سازمان ملل وظیفهش همیسته که خانه‌های مردم رو خراب میکنه، به جایش خیمه نصب میکنه، خیمه میکنه. ما در یک همچین دنیایی داریم زندگی میکنیم و نفس میکشیم. بنابراین ما یک گروه سومی، دسته سومی باید بیایید و اصلاح کنیم. خیلی خوب صلح به وجود بیاریم. با کی صلح کنیم؟ با طالب. اما آیا طالب تن به صلح میدهد؟ حقیقتا اون حرف کانت را، حرف فروید را فراموش نکنید. فروید چه گفت؟ گفت امیدواریم که آرزوی صلح امر متوهمانه نباشد، به شرط ها و شروط ها. شرطش اینه که فرهنگ طرفین رشد کرده باشد و از آینده جنگ هم ترسی ایجاد شده باشه، شاید صلح به وجود بیاد. حقیقتا طالب تغییر کرده. طالب مرحله اول با مرحله دوم سلطنش تغییر کرده. مطلقا نه، خشن‌تر، قدرتمندتر و صفاکتر و جسورتر هم شده. و این طالبه، با این باید مصالحه کنیم. نه، قرآن میگه فَإِنْ بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى. اینا باغی هستند. چرا باغی هستند؟ برای اینکه قدرت را به دست گرفتن و غصب کرده اند بدون هیچ گونه قرارداد شرعی یا عرفی با مردم افغانستان که بحث مفصل خودش رو داره، متاسفانه وقت نیست توضیح بده. همینا باغی هستن. با باغی چه باید کرد؟ با کسی که به زور بر سرنوشتی ملتی، طائفه، جماعتی مسلط می شود، شلاق به دست می گیرد، تفنگ به دست می گیرد، می گوید من قانونم، من قانونم، هر آنچه را که من می گویم باید اجرا کنی، اگر نکردی به سلابه می کشیم و تو رو نابود می کنیم. خب پس این باغی است. با اینا چکار کنیم؟ فقاتل التی تبغی. بجنگید با اینها، با این باغیان بجنگید حتی تفیء الی امر الله، تا اینکه برگردن به پای صلح بنشینن. و این دقیقاً اشاره به یک امر مهم سیاسی است و آن اینکه تا توازن قوا بین دو جریان به وجود نیاید، یک نوع بالانس به وجود نیاید، اساساً مذاکره صورت نمیگیره. مذاکره در صورت میگیره بین دو طرف متخاصم که یک توازن وجود داشته باشه. ملتی که اخلاق بردگان را پیروی میکنن، ملتی که از بعد تسلط طالبان تا به امروز ذره ذره ذوب شده، آب شده، متفرق شده، تکه و پاره شده، چگونه طرف مذاکره طالبان قرار میگیرن؟ بنابراین گروهی باید باشد، جماعتی باید باشد که با اینها بجنگن، درس بدهد، چون که اینها جز زبان زور هیچ زبان دیگری رو نمی‌فهمند. جز زبان زور مخالف علمن، مخالف دانشن، زن ستیزن، همه اینا رو شما میدانید و چندان هم متکبرند و مغرور. من همون اوایلی که اینا آمده بودن سر قدرت، یک جریان رو که از تلویزیون دیدم و پخش شد، باور کنید بر خود لرزیدن، بر بشریت گریستن و تاریخ افغانستان تأسف خوردن و سرنوشت این مردم، یعنی آنچنان منقلب شدن که در حقیقت قالب تهیه کردن. میدانید در پوهنتون کابل وزیر معارفش رفت نشست، همون سال روزای اول بود، 2 سال پیش. بیچاره استادای دانشگاه خواسته بود اونجا، اونا هم مظلومانه نشسته بودن. یک طالبی که پتو انداخته بود ریش تا ناف، اما من هم نمیدونم چند ماه شسته نشده بود، نشسته بود اونجا و خطاب به استادای دانشگاه چی گفت؟ شاید این رو شما دیده باشید. گفت ما مثل شما همی چی میگید؟ لیسانس و میسانس و این کار نداریم، اما از همه شما بالاتریم. خب عنایت کنید که وقتی علم را مسخره میکنن، دانش را مسخره میکنن و استهزا میگیرن، این فرهنگه. فقاتل التی تبغی حتی تفیء الی امر الله. فإن فاءت، وقتی به خود آمدن، به طرف مقابل بها قائل شدن، اون وقت فاصلحوا نوبت صلح برسد. این وجه دیگه‌اش. اما اجازه بدید یک نکته دیگر هم خدمت شما عرض کنم و آن این که این مفهوم صلح در ادبیات عرفانی ما
در ادبیات عرفانی ما یک جایگاه بسیار رفیع دارد. مردم میدانید شما وارث بزرگترین مکتب‌های عرفانی شرق هستید. متاسفانه ما نمیدانیم، مردم ما نمیدانند. شما وارث میراث کهن و عظیم و افتخار آفرین در سطح بشریت، یعنی مولانا جلال الدین رومی هستید. بلخی، نمیگم رومی، دیگران گفتن رومی. مولانا بزرگترین انسانی بود که در حقیقت رنسانس را به وجود آورد در حوزه عرفان و مکتب عرفان. این در حوزه عرفانی صلح از درون آغاز می شود. شما مطالعه کنید طالب کدام یکیش بود و خدا قسم اینا تن آدم میلرزه وقتی در برابر این حرفا قرار میگیرید. ملا هبت الله بود، نمیدونم کدام یکیشون بود، گفت من قسم یاد کردم تا من زنده هستم و زن اجازه نمیدهم که تحصیل کنم، به زنان اجازه نمیدم که تحصیل کنم، به زنان اجازه نمیدم که کار کنن. خب شما باید بگم چه گروهی، آیا در درون این آدم جز کینه نسبت به انسان، جز کدورت، جز سیاهی چیز دیگری وجود داره؟ در حالی که صلح از دیدگاه عرفان یک امر درونی هست. اجازه بدید یک خاطره رو از ابن عربی خدمت شما بگم و کم کم عرایزم را جمع کنم که دیگه مورد نفرین واقع نشوم. ابن عربی میدانید که یکی از بزرگان مکتب عرفانه. این ابن عربی یک حکایت رو نقل میکنه. اولا یک ادعا رو مطرح میکنه که این به درد اخلاقیات انفرادی ما هم میخوره. میگه که آرامش و امنیت و صلح درونی انسان حتی به حیوانات هم سرایت میکنه. یعنی تو اگر دلت به قول خود ساده ما شما اگر دلت پاک باشه، درونت امنیت داشته باشه، گارد درونیت بسته نباشه، قصد تجاوز نداشته باشی بلکه قصد ترحم داشته باشی، اون وقت این امنیت درونی تو به حیوانات سرایت میکنه. حتی بعد میگه من یک خاطره دارم. روزی و روزگاری در همین اسپانیا، اندلس قدیم، چون ابن عربی زاده اینجاست، میگه ما روزی از روزگاری در کنار پدرم و همراهیان و اطرافیان عازم شکار بودیم. رفتیم صحرا شکار کنیم. خب قدیما میدانید که اسب‌ها را سوار میشدن، نیزه ها را در دست میگرفتن، میرفتن شکار میکردن، گوزن‌ها را شکار میکردن. خب میگه ما راه افتادیم. میگه من اون روز تصمیم گرفتم که شکار نکنم، در حالی که نیزه به دستم بود، سوار بر اسب تندرو و چابک و چالاکی بودم. یک کمی از بقیه گروه جدا شدم، جلو افتادم، رفتم جلوتر، اما نیت شکار رو نداشتم. در حالی که نیزه در دستم بود، باور کنید اونجا قسم یاد میکنه ابن عربی، میگه وقتی وارد نزدیک گله گوزنها شدم، گوزنها رم نکردن، از من دور نشدن، در حالی که میگه سر تیز نیزه و پشت بعضی از حیوانات تماس میگرفت اما فرار نکردن. من از وسط این گله رد شدم. همین که اطرافیان من و بقیه اعضای گروه نزدیک این گله شد، همه فرار کردن و متواری شدن. میگه اونجا فهمیدم که امنیت درونی یک انسان نه تنها به انسان دیگر بلکه به حیوانات هم سرایت ما این امنیت درونی را که صلح درونی با خود ما هست و فیصله و قرارداد درونی با خود ما هست اگر به وجود بیاوریم، اون وقت قابل مذاکره هستیم، طرف مذاکره میتوانیم قرار بگیریم. اما طالب آیا حقیقتاً در درون طالب یک چنین امنیتی، یک چنین صلح‌خواهی وجود دارد؟ این یک پرسشه که مسلماً جوابش منفیه. پس چه باید کرد؟ راه چاره چیست؟ این همه ما گفتیم، طالب را میشناسیم، جریانات را میشناسیم و آموزه ها و تعالیم دینی و اسلامی و عرفانی و فلسفی را همه میدانیم. چی باید بکنیم؟ جناب بیضا حرفای بسیار جالبی رو مطرح کردن، همچنین بقیه دوستان که اگر همه را نام بگیرم باز وقت خودم کم میشه. همه عزیزان
بسیار حرفا و سوالات و پرسش‌های خوب رو مطرح کردن. انسجام، هماهنگی، امنیت درونی ایجاد کردن در مناسبات درون اجتماعی هزاره ها. این امنیت درونی رو اول باید در میان خود ایجاد بکنیم. هر جا که یک نهادی وجود داره نسبت به نهاد دیگر امنیت درونی نداره. رقابت‌های بی‌حاصل، رقابت‌های حتی چه بگویم دیگه تعبیر زشتی نکنم، حسادت‌ها، رقابت‌ها هم بین افراد و اشخاص و هم بین نهادها و جریان‌هایی که ما داریم و گذشته‌ها که بر نمیگردیم. وقتی از شهید مزاری میخوایم سخن بگوییم، میراث شهید مزاری رو هم باید در نظر بگیریم. از شهید مزاری تجلیل میکنیم ولی اون مطلوب و منظور و هدف اصلی شهید مزاری که وحدت بود، انسجام بود، هماهنگی بود تا یک قدرتی به وجود بیاید و طرف وقتی این قدرت رو میبیند رویش حساب باز کنه و مجبور بشود که طرف مذاکره و تفاهم قرار بدهد. اینا رو فراموش میکنیم. نه تنها فراموش میکنیم که من بارها گفتم، اولا این رو بگویم به شما، خب من اگر چنانچه گر به سبک مدعی رنگین نمیگویم سخن، دار معذورم که عاشق را زبان دیگر است. هر سال که میخواهم در رابطه با تجلیل شهید مزاری سخن بگویم، باور کنید تنم میلرزه، باور کنید بغض گلویم را میگیرد. مخصوصا همین امروز در شهر شما من گریستم مردم. چرا؟ چون فرزندان مزاری را دیدم که از زندگی سخن میگوین. همین گروه سرود، این گروه سرود هنر زندگی را به شما نمایش داد که ای مردم، این هنر است، این زیبایی هست، این زندگی هست. زندگی را مفت و رایگان به دست نیاورده اید، جنگیده اید، تلاش کرده اید. نسل شما، حرس شما، بچه های شما امروز الحمدلله در مدارج عالی از تحصیلات عالیه قرار دارد و تمام امکانات ترقی و پیشرفت به صورت انفرادی در میان مردم ما موجوده. ما توانمندیم، ما قدرتمندیم، ما پتانسیل بسیار نیرومند داریم، چه در خارج چه در داخل. اما ما متفرقیم. هوش را توزیع کردی بر جهاد، می نیرزد تره آن ترهات. جمع باید کرد اجزا را به عشق، تا شوی خوش چون سمرقند و دمشق. این اجزا رو باید به عشق، الفت، محبت سامان بدهیم، گذشت داشته باشیم، همدیگر را تحمل کنیم، عقیده مخالف را تحمل کنیم، یک جامعه منسجم نیرومند به وجود بیاوریم تا اینکه دنیا هم روی ما حساب باز بکنه. وقت من تمام شده، به من دیگه خب هشدار دادن میخواهم به اخطارش نرسم که کسی اخطار نده دیگه، که من حوصله و طاقت اخطار رو ندارم. آنچه رو هم که عرض کردم بسیار جسته و گریخته و با عجله. خب میخواستم خیلی حرفای دیگری هم مطرح بکنم که ما باید صلح کوشی هم بکنیم، در جهت ایجاد صلح آفرینی هم بکنیم، اما با ابزارش. هر چیز از خود راهی داره، ابزارش رو باید در دست بگیریم، ابزارش رو پیدا کنیم. ابزارش اجتماعات مفید است، کنفرانس هاست، سمینار هاست، گرد همایی هاست، تا این که بتوانیم یک مفکوره را، گفتمانی را به وجود بیاریم. گفتمان راه نجات قوم هزاره، این باید به وجود بیاید و در تمام عرض کنم که محافل بین المللی جوانان ما که زبان بلدن، دانش دارن، حضور پیدا کنن، اظهار تظلم کنن، بیان کنن مصیبت‌های این قوم را. شاید اگر گوش قدرت‌ها نرسید، نهادهای حقوق بشری حتما گوش میدن. یک نکته دیگر را هم در رابطه با جنوساید هزاره من خدمت شما عرض کنم که ما از کجا ضربه میخوریم. بگذارین رو بگویم، این وقت رو شما بمالید. اخیراً من یک بیانیه خواندم
از مجمع علمای تشیع و متنفذین تشیع در کابل. در این بیانیه یکی از دوستانم برایم فرستاده بود، پخشم شده، آمده است که درست در جهت مطامع و در جهت مصالح طالبان، یعنی یک بار دیگر ما گرفتار کسانی هستیم که اخلاق بردگان را بر ما تحمیل میکنند. یعنی ما باید به بردگی تن بدهیم. در اون نامه نوشته شده که یعنی گروه آمدن بیانیه دادن دیگه، بیانیه دادن که عده‌ای از هزاره های نمیدانم چطور و چکار، حالا دیگه کافی و امثال اینا که هست حتما اینا آمدن در خارج از افغانستان مسئله جنوساید هزاره را مطرح کردن، در حالی که جنوساید وجود نداره. کجا جنوساید وجود داره؟ طالب امنیت آورده برای ما، رفاه آورده، امکانات آورده، همه چیز آورده برای ما. اون وقت اینا آمدن کسانی هستن که بیگانه هستن، توسط گروه ها یا مثلا نهادهای استخباراتی غرب آمدن که ایجاد نفاق کنن، ایجاد نمیدونم تفرقه بکنن در داخل افغانستان بین اقوام افغانستان. بنابراین گفتن که جنوساید کجاست؟ نسل کشی کجاست؟ دو جریان رو نام گرفته. این رو هم بگم، شورای جهانی هزاره رو نام گرفته، گفته اینا آمدن مسئله جنوساید مطرح میکنن و این دروغه. یکی هم اون چیزی که در پاکستان تنظیم نسل نگ هزاره که گفته اینا اصلا مغول اصلا ربط به افغانستان نداره. اینا مطرح کردن جنوساید هم وجود نداره. اینا همه فریب مردم، متنفذین، علما، اینا همه بسیج شدن که جلب این تفرقه اندازی ها رو بگیرن و ما راضی به رضای الهی باشیم و حکومت هم امارت هم که امارت اسلامی هست و همه وطن ما گل و گلزار و گلزار دیگه، هیچ مشکلی ما نداریم. ببینید من اینجا یک نکته را خدمت شما عرض میکنم. من یک خاطره بگذارید برای شما بگویم در آخر دیگه شما رو به خدا بسپارم. خاطره اینه، خب سال 1358 بود، سال 1358 افغانستان اشغال شده بود، روس‌ها آمده بودن، علمای ما همه از داخل فرار کرده بودن، آمده بودن قم. خب من هم یک از اونا بودم دیگه، من زودتر فرار کرده بودم. من اون زمانی که کودتا نشده بود فرار کرده بودم، اونا بعد از کودتا و آمدن روس‌ها فرار کرده بودن. به هر حال اینا مانده بودن متخیل چیکار بکنن. مسئله جهاد، کشور اشغال شده، کفار آمده با اسلاما، با دینا، با محمدا. به خاطر دارم که اون زمان یک دفتر فرهنگی بود، تازه تأسیس شده بود در قم که یک نشریه‌ای میدادن، شاید شماره 1 و 2 نشر شده بود به نام پیام مهاجر. خب ما خبر شدیم که ما بچه طلبه بودیم، خبر شدیم که علمای اعلام کلاً امروز مجلس گرفتن که چگونه انقلاب کنیم، کشور رو نجات بدیم. در یک جایی از قم هست به نام کوچه اشکلی، اونجا منزل آیت الله صالحی بود. همین آیت الله صالحی که الان در کابل و رئیس شورای علمای شیعه افغانستان که میراث شیخ مرحوم شیخ آصف قندهاری است. خب منزل ایشان جلسه دایر شد و ما رفتیم یک گوشه نشستیم، اما یک کسی بود که اون زمان خب خیلی کارب و همه کارب بود در کانون مهاجر، اسمش رو نمیگم شاید بشنوه به من فحش بده. این هم رفت از طرف همین دفتر که اونجا بود هم اظهار لقیه کنم، یه چیزی گفته باشه. من یک گوشه ایستاد شده بودم، همه آمده بودن، جلسه هم به بین حیاط خانهش دایر شده بود، از اون حیاط‌های کهنه و قدیمی بود، حیاط بزرگ بود، شاید 100 نفر بود، بسیار جمعیت عظیمی بود. آیت الله مرحوم آیت الله محقق کابلی بود، آقای مرتضوی بود، سید غلام حسین موسوی بود، کیو همه علما بودن دیگه، خود آیت الله صالحی بود. اینا بودند و هر اون زمان آیه محسنی نیامده بود، هنوز در سوریه بود. گفتن انقلاب کنیم، جهاد کنیم، با کی، با امام، کجا برویم، چه کار باید بکنیم، کشور اشغال شد، اسلام از دست رفت. این آقایی که از طرف اون پیام مهاجر آمده بود گفت اجازه میدید ما چند کلمه حرف بزنیم. یک آدم با جثه بسیار ضعیف، یک موی افشان مثل جناب آقای یک موی حسنی
بگم چه مویی داشت و گفت که شما اینجا جمع شده اید که مردم افغانستان را نجات بدهید، ولی مردم افغانستان امروز این گونه فکر میکنن که خطر کمونیستا برای افغانستان بیشتر یا خطر شما؟ همین خطاب اونا بود. خطر کمونیستا برای افغانستان بیشتر یا خطر شما؟ این جمله را گفت و همه چیز به هم ریخت و این به اون فوش داد و این نزدیک بود زیر مشت و لگد لهش بکنه، جلسه به هم خورد و همه از اونجا رفتن و متفرق شدن و بعدا دیگه خوب دیدیم که 8 گروه دیگه به وجود آمد و اون فاجعه ها و جنگ های داخلی که بعد هیچ وقت خاطره از ذهنم محو نمیشه که خطر کدامیه که برای مردم افغانستان بیشتر بود. امروز ما گرفتار همین مصیبتیم. وقتی این بیانیه ها و اطلاعیات داده میشه معنا و مفهومش اینه که تسلیم محض باشید، فتوا پشت سر فتوا هم و مصیبت دیگر این که جنگ فتوا هم راه میفته. جنگ فتوا وقتی راه افتاد باز هم عده قربانی جنگ فتوا خواهد شد. ما گرفتار این گونه مسائل میدونم همه نیازمند آگاهی سیاسی هست. مردم آگاهی سیاسی، تا آگاهی سیاسی در جامعه ما به وجود نیاید همین آش است و همین کاسه، همین روش و همین طریق. بنابراین میراث شهید مزاری اولین میراثش و ماندگارترین میراثش آگاهی و مخصوصاً خبرویت از قدرت درونی جامعه و قدرت بیرونی جامعه ما هست. من عرض را تمام کنم، 2 کلمه هم دعای مولانایی میکنم برای شما را به خدا میسپارم. ای خدا این وصل را هجران نکن، سرخوشان عشق را نالان نکن، چون خزان بر شاخ و برگ گل مزن، خلق را مسکین و سرگردان مکن. این تناب خیمه را بر هم مزن، خیمه توست آخر ای سلطان مکن. گرچه دزدان خصم روز روشنند، آنچه میخواهد دل ایشان مکن. از فراق تلخ میگویی سخن، هرچی خواهی کن ولیکن آن مکن. شما را به خدای بزرگ میسپارم و السلام علیکم. جهان سپاس از جناب استاد آقای حمیدی. تشکر از حوصله‌مندی یکایک شما و همچنان در پایان محفل امروزمان قبل از اینکه من پایان برنامه را دعوت کنم از جناب آقای صابری و حاجی صاحب سیفی تا ختم برنامه را اعلان کنم، من جا داره که بنا به مشکلات تکنیکی و ضیقی وقت از خانم راحله کبیر عذرخواهی کنم که نشد که صحبت‌هایشان را شنونده و بیننده باشیم. در نزدیکترین فرصت از طریق صفحات مجازی میتونیم که صحبت‌های ایشان را همچنان شنونده و بیننده باشیم. تا سال نو و بزرگداشت نو همه ایتان را به خداوند پاک سپرده از خداوند برای شهید مزاری بزرگ و همه همرزمانش بهشت و برای شما همدلی و همسویی استدعا می‌نمایم. خواهش میکنیم از جناب دکتر صاحب صابری و حاجی صاحب سیفی تا در جایگاه تشریف آورده و ختم برنامه را اعلان نماییم. بسم الله الرحمن الرحیم. گفتنیار مهمانان عزیز، سخنرانان گرامی گفتن، من زیاد وقت شما را نمیگیرم. به پایان آمدیم. دفتر حکایت همچنان باقی است. به نمایندگی ستاد مردمی برگزاری 29مین سالیاد شهادت رهبر شهید استاد عبدالعلی مزاری رحمت الله از همه شما خوبان و حضار گرامی که قدم رنجه نموده و به این برنامه سالیاد تشریف آوردین تشکری میکنم و آرزومندم که انشالله در سالهای دیگه و برنامه‌های دیگه همه شما خوبان را با خود داشته باشیم.
از مداح اهل بیت حاج آقای سیفی خواهش میکنم که با دعای همه ما شما را به فیض رسانده و ختم برنامه را اعلام میکنیم. تشکر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حضار محترم، الحمدلله 5 ساعت تحمل کردیم، 5 دقیقه مرا تحمل بکنیم.